ضربه های پات عالی میشن با انجام تمرین هایی که در این ویدیو میخوام بهت آموزش بدم. تمرین ها فوق العاده‌اند. تا آخر آموزش با من همراه باش تا از دستشون ندی. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی. اگر اولین باره که آموزش های ما رو میبینید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدی ما رو از دست ندید. خیلی سریع میریم سراغ آموزش. اول باید به این موضوع توجه کنیم که توی هر رشته نحوه اجرای ضربه های پا متفاوته و یک سری معیارها و ملاک‌های متفاوتی دارن. مثلا ما توی کیوکوشین برامون قدرت اولویت داره، کاربردی بودن اولویت داره. توی یک سری رشته‌های دیگه مثل تکواندو نیاز زیادی به قدرت ندارن، روی انعطافشون بیشتر کار میکنن، روی این که بتونن ضربه ها رو بالاتر اجرا بکنن. پس این تمرین هایی که من بهتون میگم رو شما باید مناسب با سبکتون شخصی سازی کنید. یعنی نکته هاشو بهتون میگم، مناسب سبک خودتون و اون هدفی که دارید از تمرین ها استفاده کنید. تمرین اولی که انجام میدیم برای افزایش موبیلیتی لگن هست. خب یکی از پاها رو میاریم جلو، زانومون رو یکم خم میکنیم، بغل ساق پامون رو به این شکل میذاریم زمین. پامون نه خیلی باز باشه نه خیلی جمع. پای عقبمون رو صاف میکشیم، میاریم عقب و روی زیر پنجه پامون رو ثابت نگه. حالا پامون رو از اونجا بلند میکنیم با چرخوندن بدون اینکه بذاریمش زمین، میاریم جلو و برمیگردیم و دوباره میذاریمش توی همون حالت. بدنمون نباید خیلی بیاد جلو، نه بره خیلی عقب، نه لط بخوره به طرفین و حالا دوباره انجامش میدیم. این کار باعث میشه که موبیلیتی لگنتون افزایش پیدا کنه و ضربه های پا رو خیلی روونتر، خیلی بهتر بتونید اجرا بکنید. توی همه ضربه ها عملکردتون بهتر بشه. خب برای پای دیگرمون هم به همین شکله. حالا اون یکی پامون رو جمع میکنیم جلو، پای دیگرمون رو از پشت صاف میکنیم، پامون رو روی زیر پنجه قرار میدیم. حالا پا رو از زمین جدا میکنیم، میچرخونیم، میاریم جلو و برمیگردیم به این شکل. این تمرین اولمون. حالا تمرین دوممون با کمک یک جسمه. این تمرین اولی که بهتون گفتم اینجوری نیست که مثلا اگر یه تعداد زیادی اجرا بکنید براتون ضرر داشته باشه و حالا اگر مثلا چند تا دونه هم بزنید تأثیری نداشته باشه. 3 تا ست 35 عددی اجرا بکنید. توی این تعداد بزنید نتیجه خیلی خوبی میده. تمرین بعدی که انجام میدیم به این شکله که از یک جسم استفاده میکنیم که حدوداً در راستای لگنمون باشه. حالا به اون ضربه‌ای هم که میخوایم اجرا بکنیم و انعطافمون و موبیلیتیمون هم بستگی داره. توی این حدود حتی اگر موبیلیتیتون بالا باشه بازم تاثیرگذار هست. ولی در کل شما وقتی در این حدود این تمرین رو انجام بدید اون تاثیرگذاری خوبش رو روی ضربه‌های پاتون داره، به خصوص افرادی که تازه واردن. حالا یکی از پاها رو میذاریم روی جسم به این شکل، ته پام روی جسم. حالا مثل ضربه چرخشی هست که از بغل میزنیم، اینجوری میریم توی چرخش و میچرخیم رومون 180 درجه برمیگرده، روی پای پایینمون هم میچرخیم و حالا برمیگردیم دوباره میایم روی ته پا. این تمرینمونه، به این شکل انجامش میدیم. بدنمون نه خیلی میفته پایین نه کشیده میشه جلو. دوباره اجرا کن. حالا این تمرین رو شما میتونید با روی پاتون انجام بدید، میتونید زیر پنجه‌تون هم بذارید روی جسم که ارتفاعش بیاد بالاتر، فشار بیشتر بشه. خب حالا اینجا ما میتونیم به صورت ترکیبی هم این تمرین رو انجام بدیم. ببینید یک بار این تمرین رو اجرا میکنیم، وقتی برگشتیم مثلا یک ضربه مباشیگری اجرا میکنیم و دوباره تمرینمون رو انجام میدیم. یا حالا مثلا میتونیم چند تا ضربه بزنیم و بعد دوباره این تمرین رو اجرا بکنیم. بعد فقط این که این ضربه نیست که میتونیم اجرا بکنیم، شما هر ضربه‌ای که بخواید میتونید اجرا بکنید. مثلا یوکوگری یا همون ساید کیک یا مثلا حالت مواشیگری، حالت اورومواشی یا اوشیرومواشی هم میتونید اجرا بکنید. کلا دیگه بستگی به خودتون داره که چه ضربه پایی رو میخواید تقویت کنید. خب اینم تمرین دوممون بود که برای هر پاتون باید انجام بدید. خب اگر مثلا پاهاتون رو با هم میزدید که باید 25 تا اون پا بزنید، 25 تا این پا تا بشه یک ست. اگر خواستید تک پا بزنید، مثلا 3 ست اون پا رو بزنید، بعد بیاید سراغ این پا، با هر پا 3 ست 25 تایی بزنید، بعد بیاید سراغ پای دیگرتون. توی این تعداد بزنید تاثیرگذاری خیلی خوبی داره. اما اگر بازم نرسیدید، توی تمرینتون وقت نداشتید یا حالا به هر دلیل دیگه‌ای، هر چقدر در توانتون بود انجام بدید. خب
میریم سراغ تمرین سوممون. در آخر هم بهتون میگم که باید چند جلسه این تمرینات رو انجام بدیم. تمرین سوممون به این حالته که میشینیم روی زمین، به این حالت اون پایی که میخوایم باید ضربه بزنیم جلوتره، پای دیگرمون رو جمع میکنیم زیر بدن، با کمک دستمون بدنمون رو نگه میداریم، بدنمون رو نمیندازیم پایین روی زمین. یه خورده بدنمون از زمین جداست به خاطر اینکه اون ماهیت اصلی اجرای ضربه رو داشته باشه، بدنمون اون حالت اصلیشو داشته باشه. حالا مثلا رضا میخواد ضربه یوکوگری رو تمرین بکنه. اینجا پاشو توی حالت یوکوگری باز میکنه و ضربه میزنه. هر چقدر حالا ضربه رو بالاتر اجرا بکنید، مسلماً وقتی که بایستید روی پا و بخواید تو حالت عادی هم اجرا بکنید میتونید بالاتر بزنید. وقتی توی این حالت یک ضربه رو اجرا بکنید، به خاطر حالت بدنتون اجرا براتون راحت‌تره و بهتر میتونید اون ضربه رو اجرا بکنید تا توی بدنتون جا بیفته. و وقتی بیاید روی گارد بیستید و بخواید اجرا بکنید، خیلی بهتر و با تسلط بیشتری میتونید اجراش بکنید. حالا این ضربه یوکوگری بود، ضربه مواشیگری هم به همین شکله، ضربه های دیگه هم به همین شکلن. تو همین حالت انجام بدید. میتونید بالاتر هم بزنید، مثلا اگر پاتون بالا نمی اومد مبتدی بودید پایین تر بزنید، اگر حرفه‌ای تر بودید بالاتر بزنید. حالا برای مثلا ضربه های اوشیرو مواشی، اورو مواشی هم میتونید به این حالت تمرین کنید، همون حالت ضربه رو تکرار بکنید. برای اینکه فشار رو بیشتر کنید میتونید پاتون رو باز کنید، مثلا بیارید تو حالت یوکو، بیار تو حالت یوکو. حالا پات رو باز کن. میتونید اینجا مثلا یه خورده بالا پایین کنید پاتون رو توی این دامنه تا فشار بیشتری بیاد. نگه دارید یه خورده مثلا 10-15 ثانیه توی ارتفاعهای مختلف و بعد شروع کنید مثلا 10 تا 15 تا ضربه زدن. اینجا هم برای هر پا توی هر ضربه‌ای که میخواید بهتر بشه 3 ست 25 تایی انجام بدید. حالا اگر پا رو به صورت ترکیبی میزنید که 25 تا این پا 25 تا این پا میشه یک ست. دیگه باید 3 بار تکرارش کنید. میریم سراغ حرکت بعدیمون که بسیار تاثیرگذاره و باعث میشه که خیلی تسلطتون به اجرا بره بالاتر. خب از یک جسم استفاده میکنیم، حالا دستمون رو میذاریم روی اون جسم تا تعادلمون برقرار باشه توی اجرا و به هم نریزیم، بتونیم خودمون رو نگه داریم. از دیوار میتونید استفاده کنید، از یار تمرینی میتونید استفاده بکنید، هر جسمی که در دسترستون بود. یه جوری باشه که نه خیلی خم بشید پایین وقتی دست میذارید روی جسم، نه جوری باشه که دیگه صاف بایستید. باید بره توی اون زاویه اجرای ضربه‌ای که مد نظرتونه. مثلا الان رضا میخواد یوکوگری رو تمرین بکنه، میاد پاش رو توی حالت یوکو میگیره، میاره مثلا توی این ارتفاع بالا و پایین میکنه. آخرین جایی که حالا ما مثال میزنیم مثلا رضا میخواد میتونه اجرا بکنه اینجاست، میخواد اینجا بتونه با تسلط بزنه، یا نه در کل مثلا اصلا ضربهش رو نمیتونه درست اجرا بکنه توی همین ناحیه هم، باز تا جایی که حالا پاش رو میتونه میاره بالا تا آخر نمیبره پایین، همینجا توی این دامنه بازی میکنه، توی دامنه‌ای که مشکل داره. حالا اگر شما پاتون تا اینجا میاد بالا، توی این دامنه فقط اجرا بکنید، بیار فقط همینجا، ولی پاتون رو کامل پایین نبرید، توی همین دامنه پاتون رو نگه دارید و بالا پایین کنید. 10 ثانیه این کار رو انجام بدید، 5 ثانیه تا 10 ثانیه بستگی به توان شما داره. و بعدش 5 الی 10 تا ضربه‌ای که میخواید داخلش بهتر بشید رو اجرا کنید به این حالت. اینطوری روز به روز توی اجرای ضربه بهتر میشید، تسلطتون بیشتر میشه و قدرت ضربتون بیشتر میشه، احتمال آسیب دیدنتون توی اجراها میاد پایین و کلی حالا مزایای دیگه که داره. یعنی باعث میشه که حالا انعطافتون تقویت بشه، به همون واسطه که دارید هم ضربه رو تمرین میکنید موبیلیتیتون هم افزایش بدید و باعث میشه در کل عملکردتون خیلی بهتر بشه. حالا این برای ضربه یوکو بود. برای ضربه مثلا مواشیگری هم به همین شکله، خودتون رو توی حالت مواشیگری بگیرید. مثلا الان رضا میخواد برای ضربه به سر من تمرین بکنه، توی این ناحیه میاد پاش رو بالا پایین میکنه 5 تا 10 ثانیه. حالا توی همین ناحیه بدون اینکه پاشو کامل ببره پایین شروع میکنه مواشیگری زدن. خب به این شکل اگر اجرا بکنید به خوبی فشارش رو متوجه میشه دیگه. حالا شما مناسب با ضربه هایی که میخواید توی اجراش عالی بشید از این تمرین استفاده کنید. هر ضربه‌ای که میخواید اول حالتش رو اجرا بکنید توی اون دامنه آخری که میتونید پاتون رو بیارید بالا، پاتون رو بیارید نگه دارید و بعد ضربه رو سعی کنید توی همون دامنه اجرا بکنید و به مرور متوجه میشید که خیلی زود چقدر توی اجرای اون ضربه بهتر شد.
حالا ما توی این ارتفاع‌ها اجرا کردیم. شما اگر رشته‌تون تکواندو باشه بیشتر روی انعطاف کار میکنید، مثلا بالای سرم انجام میدید، میتونید از این تمرین استفاده بکنید و ارتفاع ضربتون رو ببرید بالا. تسلط اجراتون توی ارتفاع بالا هم رو افزایش بدید. خب ما توی کیوکوشین مثلا اولویتمون قدرت کاربردی بودنه. بیشتر ضربه هامون رو تا مثلا ارتفاع سر حریف کار میکنیم و وقتمون رو روی افزایش قدرت ضربه هامون، روی ضربه خوری و یه سری ویژگی های دیگه میذاریم. شما مناسب با رشته‌تون اگر براتون مثلا ارتفاع ضربه مهم بود، هر دفعه هی سعی کنید تلاش کنید هی پاتون رو بیارید تو ارتفاع بالاتری حرکت بدید، توی ارتفاع بالاتری اجرا بکنید. و در کنار این تمرینایی که بهتون گفتم تمرینات انعطاف و موبیلیتی دیگه هم داشته باشید. یعنی کل تمرینات انعطاف و موبیلیتیتون همین تمرینا فقط نباشه، اینا رو بذارید در کنار تمرین‌های دیگه‌تون انجام بدید تا تاثیرگذاریش بیشتر بشه. حالا این تمرینایی که بهتون گفتم دامنه حرکتی ضربه هاتون رو خیلی بهتر می‌کرد، موبیلیتیتون رو بهتر می‌کرد و تسلطتون رو بیشتر می‌کرد، انعطافتون رو بیشتر می‌کرد. برای اینکه ضربه هامون قدرت داشته باشه علاوه بر این تمرین‌ها وقتی موبیلیتی ما رو افزایش میدن، ما میتونیم ضربه رو توی دامنه درست اجرا بکنیم، میتونیم از کل بدنمون استفاده کنیم و این یعنی قدرت بیشتر. خب پس به این واسطه هم قدرت افزایش پیدا میکنه. اما در کنارش اگر بیایم از تمرینات مقاومتی برای تقویت عضلات استفاده کنیم، برای عضلات میان تنه، برای عضلات پا، قدرت ضربه های پامون بهتر میشه. یکی از حرکت های عالی برای تقویت قدرت ضربه های پا اسپلیت اسکوات به صورت ساده و جهی 6 هست که اگر مبتدی هستید به صورت ساده اجراش بکنین که 3 ست مثلا 25 تکرار برای هر پا میتونه خیلی خوب باشه و فشار خیلی خوبی میاره. اگر حرفه‌ای هستید به صورتی که جهشی باشه اجراش بکنید. به این حالت برای حرفه‌ای ها هم 2 ست 25 تکرار تا 30 تکرار و 1 ست اجرا تا ناتوانی میتونه عالی باشه. و حالا این یک مثال بود برای تمرین مقاومتی که ما میتونیم انجامش بدیم و ازش نتیجه عالی بگیریم که هم به صورت ساده اجراش کردیم و هم به صورت جهشی یا پلایومتریک. از تمرین‌های دیگه اینطوری هم میتونید استفاده کنید. هر چی تمرین‌هایی که میخواید بذارید توی برنامه‌تون شبیه به اجرای ضربه ها باشه بیشتر به شما کمک میکنه. هر چقدر تمرین‌هایی رو بذارید توی برنامه‌تون که در کنار فشاری که روی عضلات میاره و تقویتشون میکنه موبیلیتی و انعطافتون هم بیشتر کنه باز نتیجه بهتری میگیرید، مثل همین حرکت. خب این تمرینایی که بهتون گفتم رو 2 الی 3 جلسه در هفته انجام بدید تا بهترین نتیجه ممکن رو ازشون بگیرید و 4 هفته 5 هفته که انجام بدید به خوبی تأثیراتش رو میبینید و اگر در یک برهه زمانی 6 ماهه توی برنامه‌تون باشه معجزه‌اش رو میبینید. اگر این محتوا برات مفید بود ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. ممنون از نگاهتون. جاوید.